2 سال از اتفاقات قسمت قبلی میگذره، یعنی جنگ کوبا با بازمانده ها. تو این 2 سال آدما دنبال کشتن میمونا بودن. توی لشکر آدمایی که دارن میرن سر وقت سزار چند تایی میمون هم هست که عجیبه. لشکر حمله میکنه به میمونهای سزار که دارن یه دیوار مقاومتی میچینن. با صدای درگیری و کشته شدن میمونها نیروهای کمکی هم سر میرسن. الان دیگه همه میمونا مسلحن، اما نه به سلاح گرم. خیلی سریع و سرعتی همه سربازا قتل عام میشن به جز پریچر و 2 تای دیگه. سربازای زنده مونده با یه گوریل خائن که همراهشون بوده رو آوردن پیش سزار بزرگ. سزار میگه ما دنبال جنگ با آدما نبودیم. شروع این اتفاقات تقصیر میمونی بود به اسم کوبا که الان هم مرده. جنگل برای ما، شهر برای شما. اما گوریل خائن که آدما بهش میگن خر قرمز و دوست کوبا بوده، رو به سزار میکنه و میگه دست و پا زدنت بیخودی سزار. این آدما یه نفر رو دارن به اسم سرهنگ به خون تشنه است. خیلی زود میاد اینجا و همتون رو میکشه. هیچ راه فراری ندارید. حرفای خر قرمز سزار عصبی میکنه و به گوریل سفیدی که اسمش وینتره دستور میده که بره و خلاصش کنه. اما کاری با آدما نداره، براشون میگردونه سمت شهر. میگه به رئیستون بگید رحم کردن به شما حسن نیتمو داره ثابت میکنه. من دنبال جنگ نیستم. وینتر زخمی به سزار میگه که گوریل خائن فرار کرده، بهم حمله کرد و بعدش هم فرار کرد. توی این درگیری با آدما بالغ بر 60 تا میمون کشته شدن. سزار رو به رفیق قدیمیش ماوریس میکنه و میگه مقصر همه این اتفاقا منم. من بودم که کوبا رو مثل برادر خودم میدونستم. اون این بلا رو سر ما آورد. این دردسر بزرگ کار کوباست. ماوریس میگه ارتباطی به تو نداره سزار. هیچ کدوم خبر نداشتیم چه دل تاریکی داره. کوبا تسلیم نفرتش نسبت به آدما شد. وسط بحث این 2 تا رفیق خبر میرسه که چشمابی برگشته. پسر سزار با راکت رفته بوده دنبال یه جای جدید برای نقل مکان، یه جایی که دور از آدما باشه و کاملا هم امن باشه. همه دور هم جمع شدن تا ببینن نتیجه سفر چی بوده. چشمابی تونسته یه دشت رو پیدا کنه پشت کوهستان، یه جای دنج و امن که هیچ آدمیزادی نزدیکش نیست. همه خوشحال میشن. وینتر میگه اینجوری که عالیه، همین امشب راه بیافتیم. من میترسم دوباره آدما سر برسن. ولی چشمابی و سزار میدونن که این کار نشدنیه. بدون فکر نمیشه انجامش داد. نیاز به زمانه، نیاز به فکره. اما وینتر از آدما و چیزهایی که دیده وحشت کرده. میخواد جون خودش رو هر جور که شده نجات بده. شب سزار بیدار نشسته بالا سر 2 تا پسر و همسرش که متوجه نور لیزر تفنگ آدما میشه که پشت آبشاره. وقتی که نزدیک آبشار میشه میبینه یه تناب آویزونه. دیگه شکی نیست که آدما اومدن. سری و سه نگهبانای شبو به خط میکنه تا ببینه داستان چیه. خیلی نرم و سوسکی تک تک سربازا رو پیدا میکنن و میکشن. اما از طریق بیسیم یکیشون میفهمه که این بار داستان فرق داره. سرهنگ خودش اومده تا مستقیم بره سر وقت سزار و خانواده‌اش. سزار با سرعت برمیگرده پیش خانواده‌اش، اما دیگه دیر شده. سرهنگ به خیال اینکه میمونی که اونجا خوابیده سزاره، چشمابی و همسر سزارو کشته. الانم میخواد فلنگو ببنده که با دیدن سزار آتیشو میگیره روش. سزار جون سالم به در میبره. تا ما بقیه میمونا سر برسن، سرهنگ فرصت فرار کردن رو پیدا میکنه. سزار تلاش میکنه تعقیبش کنه، گیرش بندازه، خلاصش کنه، اما بیفایده است. اینجوری که معلومه جای دقیق میمونا رو یه نفر لو داده، یه خائن. خبری هم از وینتر، همون گوریل سفید رنگ نیست. بعید نیست که کار خودش باشه. جنازه چشمابی و همسر سزار جلوی چشمشه، اما خبری از پسر کوچیکش نیست. پسر کوچیک سزار کلنیوس از پشت یه صخره‌ای که قایم شده بوده میاد بیرون. دیگه وقت برای طرف کردن ندارن. فردا صبح همه باید حرکت کنن سمت همون پناهگاه امنی که چشمابی پیدا کرده بود. همه آماده حرکتن، اما سزار رهبر گروه نمیخواد همراهشون بره. سزار میگه شما برید، من بعداً بهتون ملحق میشم. سزار میخواد رد سرهنگو بزنه و انتقام خانواده‌اش ازش بگیره. گروه حرکت میکنه و سزار هم مسیر خودش رو پیش میگیره. اما دوستای قدیمی سزار نمیتونن همینجوری ولش کنن. سزار میگه این داستان منه، لازم نیست شما بیاید، ممکن اصلا برگشتی تو کار نباشه. ماوریس و راکت میگن ما میایم تا ازت محافظت کنیم، میایم که با هم دیگه برگردیم. به همین خاطر 4 تایی راه میافتن سمت یه سفر خطرناک و پرماجرا. توی مسیر یه کلبه آدمیزادی میبینن، میرن نزدیک تا ببینن ردی از آدما هست یا نه، که اتفاقا همون موقع یه آدم میبینن. طرف میاد تا به خودش بجنبه و اسلحه رو بیاره بیرون. سزار خلاصش میکنه. روی گردن طرف یه خالکوبی عادیه، خالکوبی که همه سربازای سرهنگ دارنش. از توی خونه صدا میاد، انگار این آدمیزاد تنها نیست. توی خونه یه دختر بچه کوچیک وحشت زده به خودش داره میلرزه. این نمیتونه تهدیدی باشه، پس بیخیالش میشن. اما ماوریس میمونه پیش بچه، عروسکشو بهش میده تا بفهمه قرار نیست کسی بهش آسیب بزنه. ماوریس میگه این بچه رو با خودمون ببریم. سزار میگه اینجوری سرعتمون کم میشه، نمیتونیم. اما ماوریس میگه اگه اینجا بمونه میمیره، با خودمون میبریمش، مسئولیتش با من. حالا گروه 4 تایمون یه عضو جدیدم پیدا کرده. شب میرسن به پایگاه موقت آدما. یه نفر اونجاست که متاسفانه آشناس. وینتر واقعا خیانت کرده. سزار مخفیانه میره بالا سرش، میگه با خودت هیچ کاری ندارم چون ارزش نداری. اگه میخوای زندگی نکبتیت ادامه پیدا کنه فقط بهم بگو سرهنگ کجاست. وینتر میگه ببین منو ببخش، من ترسیده بودم، نمیدونستم باید چی کار کنم. آدما خیلی زیادن، یه ارتش مجهز ازشون هست، میان تا ما رو بکشن. خر قرمز بهم گفت که میتونه کمکم کنه، منم
منم اجازه دادم فرار کنه. سرهنگ رفته سمت شمال تا نیروهای جدیدو بگیره. ما هم فردا صبح حرکت میکنیم به همونجا. وسط بحث وینتر یهو میخواد با سر و صدا کردن آدما رو بکشونه توی چادر که باکی جلوی دهنشو میگیره. سزار آویزون گردنش میشه تا دهنشو ببنده. انقدر به این کار ادامه میده که شک آدما برطرف میشه و نفس وینتر هم میبره و میمیره. سزار نمیخواست کسی رو بکشه، علل خصوص میمونا رو. میمون نمیکشه، این حرف خود سزاره. اما الان احساس میکنه که فرقی با کوبا نداره. فردا صبح آدما راه افتادن سمت پایگاهشون توی شمال. میمونا هم بعد راه بیفتن تا ردشون رو بزنن. همینطور که دارن مسیر رو دنبال میکنن یهو صدای تیراندازی میاد. اینکه چی شده و کی کشته شده معلوم نیست. وقتی اوضاع آروم میشه سزار و بقیه میرن تا ببینن داستان چیه. وسط کولاک و برف 3 تا جنازه آدم روی زمینه. یکی از آدما هنوز زنده است، تموم نکرده. داره زور میزنه حرف بزنه، یه چیزی میخواد بگه اما نمیتونه. دقیقاً مثل دختر بچه‌ای که همراهشونه. اینم لاله. سزار که میبینه مرد داره زجر میکشه خلاصش میکنه. بین تیم میمونا و آدما فاصله افتاده. میرن بالای دکل تا ببینن از کدوم طرف باید مسیر رو ادامه داد. همین موقع یه نفر که یه کاپشن پوشیده میره سراغ اسلحه و آذوقه‌ای که روی اسباست. باکی که از بالا سر طرفو میبینه قرش میکنه. اونم از ترس سوار اسب میشه و الفرار. میمونا هم میافتن دنبالش تا بفهمن کیه و داستان چیه. اسب نزدیک یه عمارت قدیمی رها میشه. میرن تو تا ببینن طرفو میشه پیدا کرد یا نه. توی شومینه تاریک خونه صدا میاد. اون طرف که اسبو دزدیده آدم نیست، یه میمونه. یه میمون که مدام به خودش میگه میمون بد. راکت میگه این از ما نیست، تا حالا ندیدمش. میمون بد زبان اشاره رو نمیفهمه اما میتونه مثل سزار حرف بزنه. وقتی که دختر بچه رو میبینه کاپشنشو در میاره و بهش میده. میگه بچه سردشه، سرد. سزار میگه چند وقت اینجایی؟ جواب میده خیلی وقته، من توی باغ وحش بودم تا اینکه آدما مریض شدن. میمونا باهوش. دوستای منو کشتن اما من فرار کردم. سزار میگه چطور حرف زدن رو یاد گرفتی؟ میگه گوش کردم به آدما. میمون بد. از خوشحالی میره تا براشون غذا بیاره. بسته غذا مال یه کمپ قرنطینه است توی مرز شمالی. ازش میپرسه این از کجا آوردی؟ میگه خیلی وقت پیش رفتم اونجا، یه باغ وحش انسانی. آدمای مریض و بالای دیوار میبرن و میکشنشون. آدمای بد میکشن. سزار میگه آدمای بد سرباز بودن؟ میمون تایید میکنه. انگار این به اصطلاح باغ وحش انسانی که میگه همون چیزیه که ما باهاش کار داریم. اما میمون بد میترسه از اینکه اونا رو برسونه تا اونجا. شب سزار بیدار و غمگین نشسته و به دختر بچه نگاه میکنه. میمون بد میگه خیلی غمگینی. چرا؟ سزار داستان کشته شدن زن و پسرشو براش تعریف میکنه و همینطور بچه‌ی کوچیکش که الان منتظرشه. میمون بد میگه منم بچه داشتم اما از دستش دادم. نمیخوام تو دوباره اینطوری بشی. بهت کمک میکنم. صبح همگی حرکت میکنن و بالاخره میرسن به همون پایگاه نظامی. سزار میخواد یه نگاهی به اطراف بندازه که 2 تا اسب یعنی آدما اینجان. 2 تا سرباز به سزار و باکی حمله میکنن و قبل از اینکه بتونن به سزار آسیب بزنن راکت خلاصشو میکنه. اما باکی تیر خورده. همینطور که باکی داره نفسهای آخرشو میکشه ماوریس و راکت سعی میکنن سزار رو قانع کنن که این راهش نیست. نباید بذاریم بقیه‌مون هم همینجوری کشته بشن. سزار میگه از اولم اشتباه کردید دنبال من اومدید. این جنگ و انتقام منه. ماوریس میگه جنگ تو؟ شبیه کوبا حرف میزنی. سزار عصبی پا میشه و راه میفته تنها سمت پادگان. چیزی که توی مسیر میبینه وحشتناکه. میمونای قبیله‌اش رو بستن به چوب انگار که چند تاشون هم مردن. میره لب صخره و میبینه کل قبیله سزار اسیر دست آدما شدن و توی همون پادگانه. یکی از میمونا هنوز زنده است. سزار میگه بگو ببینم اینجا چی کار میکنید؟ چه جوری گیر افتادید؟ اونم میگه کمین خوردیم. مسیر و جایی که میخواستیم بریم و میدونستن. هممون رو اسیر کردن اما کسی رو نکشتن. هر روز مثل برده ازمون کار میکشن. سزار میخواد در مورد سرهنگ ازش بپرسه که میمیره. همین موقع است که خود سزار رو هم اسیر میکنن و برای دومین بار با سرهنگ رو در رو میشه. سرهنگ میگه چه اتفاق مبارکی. کجا بودی تا حالا؟ گلتو تصادفی پیدا کردم اما همراهشون نبودی. اومدی الان گلتو نجات بدی آره؟ سزار میگه نه، اومدم دنبال تو همسر و پسر منو کشتی و الان باید تقاص بدی. سرهنگ میگه او واقعا؟ خب ببخشید. اگه خودت اونجا بودی شاید اینجوری نمیشد. از کجا فهمیدی من اینجام؟ سزار میگه بهم گفتن توی شمال داره یه ارتش بهت ملحق میشه برای جنگ با ما. سرهنگ میگه بهم ملحق میشه؟ جالبه. بعدا در موردش بیشتر حرف میزنیم. فعلا ببردش توی قفس. همه میمونهای قبیله اینجا اسیرن. میمونهای بالغ توی یه قفس و بچه‌ها رو جداگونه نگه می‌دارن. کلنیوس هم توی قفس بچه‌هاست. میمونها انگار از دیدن سزار خوشحال نیستن که هیچ ازش رو برمیگردونن. سزار نمیدونه چرا. یکی از میمونها میگه ببخششون. روزای سختی داشتیم. فردا صبح قفس میمونها رو باز میکنن. همه رو میفرستن برای بردگی و کارگری. میمونها سنگا رو جابجا میکنن و یه دیوار رو میسازن. یه سازه مستحکم و عجیب. یه چنین تجهیزات
تجهیزات و کاری واسه مقابله با میمونا، منطقی نیست. روی دیوارا تجهیزات دفاعیه، اینم برای مقابله با میمونا، منطقی نیست. یکی از میمونا به سزار میگه از وقتی اسیرمون کردن بهمون آب و غذا ندادن، هر روز ازمون کار میکشن، هر روز داریم ضعیف‌تر میشیم. یه میمون لاغر که از فرط ضعیف شدن نمیتونه وزن تنابو تحمل کنه، یه خرابی به بار میاره. کت بسته میبرنش پایین و گوریل خائن خر قرمز شروع میکنه شلاق زدن بهش. سزار نمیتونه طاقت بیاره و عربده میزنه ولش کنید. گوریل متوقف میشه و میمونا هم پشت سر رئیس قبیلهشون در میان. سرهنگ که احساس میکنه آشوبی در راهه دستور میده که سزار و کت بسته براش بیارن. سزار زانو میزنه جلوی سرهنگ و شروع میکنن شلاق زدن بهش. سرهنگ روبروی سزار میشینه و میگه بگو برگردن سر کار همین الان. سزار میگه میمونا آب و غذا میخوان همین الان. سرهنگ میگه درخواست من مشخصه اما انگار به نتیجه نمیرسیم. اسلحه رو در میاره و میذاره روی سر سزار. به میمونا میگه یا برمیگردید سر کار دیوار یا میکشمش. سزار ترسی از مردن نداره اما نگران مردمشه. میمونا به خاطر حفظ جون سزار هم که شده مجبور میشن برگردن سر کار. سزار رو هم برای تنبیه میبندنش به یه چوب بس. موریس و بقیه نرفتن، موندن و همه چیزو دارن میبینن. بس دیگه فقط نجات جون سزار نیست، همه اینجا گرفتار شدن. باید یه کاری کردن، ما چطوری؟ شب خر قرمز میره سر وقت سزار رو دستاشو باز میکنه تا ببرتش اتاق سرهنگ. سرهنگ میگه اتفاقی که امروز افتاد و دوست نداشتم، تکرارش میتونه برای همتون بد بشه. سزار همچنان سر حرفش هست. میمونا آب و غذا میخوان، تو به اون دیوار نیاز داری، باید سریع تکمیل بشه، پس بهشون آب و غذا بده. سزار ادامه میده اونایی که از شمال دارن میان برای کمک به تو نیستن، میان تا تو رو بکشن، برای همینم این دیوارو میخوای. میدونم چرا میخوام بکشنت، تو افراد خودتو قربانی میکنی، توی مسیر چند تاشون رو دیدم. سرهنگ میگه میدونستم شما باهوشیدم و این خارق العاده است، باریکلا. میدونید چرا من این کارو میکنم؟ همون کشتن نیروهای خودمو میگم. اون ویروس شما رو باهوش کرد، ما رو بیمار. خیلی ها رو کشت، یه سریا هم جون سالم به در بردن. فکر می‌کردیم دیگه تموم شد، اما ویروس توی بدن بعضی از ما رشد کرد و قوی‌تر شد. کم کم داره تکلم کردن و فکر کردن از ما میگیره. اگه جلوشو نگیریم یعنی نابودی بشریت. من هر کسی که آلوده بشه رو میکشم تا بقیه سالم بمونم، حتی اگه پسر خودم باشه. اینایی که دارن میان اینجا درسته، میخوان منو بکشن چون نمیفهمن این شرایط چقدر خطرناکه. من وای میستم پای حرفی که زدم مقاومت میکنم، چون نمیخوام این سیاره بشه سیاره میمون‌ها. چون نمیخوام آدما بشن یه سری موجود بدوی که نمیتونن حرف بزنن، نه قوه فکر کردن دارن. این چیزیه که اونا نمیفهمنش. موریس و بقیه نصف شب دارن میرن توی اردوگاه تا ببینن شرایط در چه وضعه و بتونن یه نقشه بکشن برای نجات میمون‌ها. میمون بعد میترسه، نمیخواد این کارو بکنه که وسط جر و بحث سربازا سر میرسن. برای همین مجبور میشن که برگردن عقب. اونجاست که یه تونل پیدا میکنن. فردا صبح بالاخره به میمون‌ها آب و غذا داده میشه. همه میمون‌ها به استثنای سزاری که به چوب بسته. موریس و بقیه سر از یه سری تونل در آوردن که دقیقاً زیر پادگانه. خاکش هم خیلی سسته و راحت میتونن وارد پادگان بشن. میمون بعد با دختر بچه رفته تا یه نگاهی به پادگان بندازن. اونجاست که سزار رو کثیر شده میبینه. دختر بچه میخواد بره تو، میخواد بره اونجا پیش سزار رو بهش کمک بکنه. میمون بعد سعی میکنه جلوشو بگیره اما فایده ای نداره. هوا سرد و فشار روی سزار باعث میشه یه بار دیگه توهم کوبا رو ببینه، اما کوبا نیست، خر قرمزه. دستای سزار رو باز میکنن و میندازنش توی یه قفس. سرهنگ گفته اگه تا صبح مرد که هیچ، اما اگه زنده موند مثل بقیه باید کار کنه. نصف شب بدون اینکه کسی متوجه بشه دختر بچه رفته توی پادگان کنار قفس سزار. عروسکشو میندازه توی قفس. ما بقیه میمونا صداش میزنن تا براش آب و غذا ببره. دختر بچه هم همین کارو میکنه، از قفس ما بقیه میمونها غذا میبره برای سزار. میمونا همه نشون میدن همچنان متحد سزارن، همچنان کنارش وایسادن هر اتفاقی هم که بیفته. سربازا داره سر کلهشون پیدا میشه، نباید دختر رو پیدا کنن. دختر بچه میره قایم بشه، اما اگه سربازا برسن راحت پیداش میکنن. واسه همین راکت میپره وسط تا یه حواس پرتی درست کنه و موریس دختر بچه رو فراری بده. سربازا سریع راکت رو دوره میکنن. گوریل میره نزدیک برای اسیر کردنش که راکت با حاشیه دعوای ریزی را میندازه تا دختر بچه فرصت فرار کردن رو داشته باشه. سرهنگ با دیدن یه میمون، اونم توی محوطه، مطمئن میشه که بازم ازشون هستن. پس راکت رو میندازه توی قفس و سربازا رو میفرسته اطراف تا مابقی رو پیدا کنن. راکت یه نقشه‌ای کشیده که الان میتونه با سزار در میونش بذاره. سزار دوام آورده و تا صبح زنده مونده، پس باید بره سر کار. سرهنگ توی قفس سزار عروسکو میبینه و برش میداره. اینجا چی کار میکنه؟ کی آورده؟ ها؟ خودم تتوشو در میارم. راکت قدما رو میشمره تا زیر قفس میمونا. سزار هم به موریس و بقیه میگه که توی تونل کجا رو باید بکنن. موریس حالا جا رو پیدا کرده، میره توی تونل تا شروع بکنه به کندن. شب وقتی خر قرمز سزار رو برمیگردونه توی قفسش، بهش میگه میدونی وقتی این دیوار تموم بشه سرهنگ همتون رو میکشه. سزار میگه ساختن این دیوار نمیتونه جلوی نابودی سرهنگو بگیره. این دیوار نجاتش نمیده، تو
تو رو هم نجات نمیده. گوریل میگه نیازی به اون ندارم، خودمو نجات میدم. سزار میگه مگه چیزی هم ازت مونده که بخوای نجاتش بدی؟ مسئولیت دختر بچه دیده‌بانی و گزارش دادن به ماوریسه. وقتی میره پایین تا به ماوریس گزارش بده، ماوریس بهش میگه تو خیلی شجاعی، میدونستی؟ ماوریس برای دختر بچه یه اسم انتخاب میکنه، بهش میگه نووا. از این به بعد تو نووا هستی. کندن نتیجه داده، الان دقیقاً وسط قفس میمونان، اما اون پایین یه مشکلی هست. دیواری که کندن انگاری پشتش یه سد بوده و الان داره آب وارد تونل میشه. ولی تا قبل از اینکه داستان خطرناک بشه، ماوریس در کانالو میبنده و جلوی آبو میگیره. میمونا الان میتونن فرار کنن، اما قفس سزار چی؟ جدا از اون بچه‌ها هم هستن. میمونا شروع میکنن پرت کردن تاپاله به سرباز نگهبان. اونم درو باز میکنه و میره تو قفس تا ببینه کار کی بوده. یه تاپاله دیگه، یه جوری که سربازو بکشن بالا سر سوراخ، بعدش هم ماوریس بکشتش پایین و خلاصش کنه. الان دیگه کلید همه قفس‌ها رو دارن. راکت و سزار میرن سراغ قفس بچه میمونا تا نجاتشون بدن. بعد از کلی وقت بالاخره سزار پسرش کل نیوسو میبینه. بچه میمونا رو میبرن توی قفس اصلی و همگی از همونجا میرن پایین و فرار میکنن. همه چیز طبق برنامه و درسته. میمونا زدن بیرون، اما بازم سزار نمیخواد همراهشون بره. سزار موقعیت اینو پیدا کرده که انتقامشو بگیره. این بهترین موقعیته. وقتی میمونا دارن فرار میکنن، ارتش شمال سر میرسه برای نابود کردن سرهنگ و نیروهاش. سربازا همه آماده باش میشن که میفهمن ایدل غافل، قفس میمونا خالیه. از اون طرف نصف میمونایی که از تونل زده بودن بیرون و میخواستن فرار کنن، گیر میافتن وسط جنگ آدما. سزار از هرج و مرج استفاده میکنه و خودش رسونده به اتاق سرهنگ. همه جا به هم ریخته است. سرهنگ افتاده روی تخت. سزار اسلحه رو برمی‌داره تا بکشتش، اما سرهنگ همون ویروس جهش یافته‌ای که میگفت رو گرفته و نمیتونه حرف بزنه. با برداشتن عروسک نووا از توی قفس، سرهنگ مبتلا به همون ویروسی شده که دلیل حرف نزدن نوواست. سرهنگ خودش میخواد که بمیره تا قبل از اینکه ویروس کل بدنشو تسخیر کنه. از سزار میخواد که کارشو تموم کنه، اما سزار دلش نمیخواد دستشو به خون همچین آدم کثیفی آلوده کنه. پس اسلحه رو میذاره کنار دست خودش. سرهنگ هم خودشو خلاص میکنه. درگیری ادامه داره. با روشن شدن هوا، سربازای سرهنگ رد میمونایی که دارن فرار میکنن و زدن و رگبار رو میگیرن روی تک تکشون. میمونا دارن کشته میشن. گوریل هم مرگ هم نوعای خودشو میبینه. سزار نارنجک برداشته تا کار پایگاهو خودش سره کنه. یه نارنجک برمی‌داره تا پرت کنه سمت مخزن سوخت و کل پایگاه رو منفجر کنه، اما لحظه آخر همون سربازی که سزار جونشو بهش بخشیده بود، یعنی پریچر، بهش شلیک میکنه. تا قبل از اینکه تیر خلاصو به سزار بزنه، گوریل خائن یه تلاش برای حفظ هم نوعای خودش میکنه. آدما هم همون موقع خلاصش میکنن. سزار با وجود زخمی که داره کار خودشو تموم میکنه. منبع بنزین و گازو منفجر میکنه و کل پادگان میره هوا. یه انفجار مهیب و بزرگ توی یه منطقه کوهستانی که برف نشسته روش. با انفجار پایگاه همه سربازای شمالی سر رسیدن و جشن گرفتن که ناگهان نگاهشون میفته به سزار. قبل از اینکه بتونن کاری بکنن، متوجه یه چیزی میشن. یه بهمن توی راهه. پس شروع میکنن فرار کردن. انفجارا یه بهمن بزرگ رو درست کرده. میمونا هم در خطرن. سریاسی از درخت‌ها میرن بالا تا در امان بمونن. بهمن همه پایگاه و سربازای شمال رو توی خودش دفن میکنه. بهمن تموم میشه. آدمی دیگه زنده نمونده، اما میمونها بالای درخت جاشون امنه. نووا هم کنار ماوریس جاش امنه. میمونا میرن سراغ همون جایی که چشمابی پیدا کرده بود. یه دره امن به دور از آدما پشت کوهستان. بعد از کلی راه، سزار که خیالش از جای مردم خودش جمع میشه، زخمش سر باز میکنه. این زخم داره سزار رو از پا در میاره. ماوریس نگران رفیق قدیمیشه، اما سزار میگه ایرادی نداره، من وظیفه‌مو انجام دادم رفیق. الان دیگه جای میمونا اینجا امنه. الان دیگه میمونا میتونن بدون جنگ در صلح و آرامش کنار هم زندگی کنن. مأموریت سزار با نگاه کردن به مردم خوشحال قبیله‌اش تموم میشه و میمیره. و این بود خلاصه فیلم جنگ برای سیاره میمونها، تولید سال 2017. آخرین قسمت از سگانه موفق ریبوت این مجموعه که با یه پایان بندی به شدت قدرتمند و جذاب کل پروژه رو برامون بس. هر سری ما شاهد رشد بودیم توی تمام ابعاد فیلم. کاراکتر سزار هر سری داره قوی‌تر و جذاب‌تر میشه. توی این سری ما با ماوریس هم بیشتر از سری‌های قبل درگیر میشیم. یه میمون مهربون، دوست داشتنی، یه فاز فیلسوف معابانه‌ای داره که جذابش میکنه. مثل سری قبل این بار هم موسیقی متن به شدت روی روند فیلم تاثیر میذاره. فضاهای مختلف عمق فیلمو به شدت بیشترش میکنه و اون احساسی که بهت منتقل میکنه فوق العاده است. کارگردانی قوی، موسیقی فیلم قوی، شخصیت پردازی قوی، همه چیز فوق العاده. پایان فیلم هم پایان جذابیه. شاید یکی از چیزایی که نگران کننده بود اینی که آقا پایان بندی قراره چی بشه توی این سری. به هر حال داریم به سگانه جذابو پیش میبریم که نشون داد توی پایان بندی هم میتونه فوق العاده عمل بکنه. این سری ما صحنه‌های دراماتیک بیشتری نسبت به دو تا قسمت قبلی داشتیم. یه پارت کمدی هم بهش اضافه شده بود که اونم در نوع خودش جالب و جذابه. اگه به این سگانه بگیم
بگیم ژانر اکشن، در حقیقت داریم به این فیلم ظلم میکنیم. این سگانه به ما نشون میده که جنگ چی سر انسان و جامعه میاره، طمع چی سر انسان و جامعه میاره، چطور میتونه باعث نابودی همه چیز بشه. این فیلم یه شاهکار سینماییه. من توی فیلم‌های مختلفی که ریکپ میکنم آخرش مثلا میگم ارزش یه بار دیدنو داره. سیاره میمون‌ها سگانه‌ایه که ارزش چندین بار دیدنو داره. و در پایان اگه بخوام به فیلم جنگ برای سیاره میمون‌ها تولید سال 2017 نمره‌ای بدم، نمره من 9. خیلی خوشحال میشم نظرتون رو حتما و همینطور نمرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. همونطور که گفتیم قراره با هم دیگه داستانو پیش ببریم. از سری سیاره میمون‌ها 4 سری اومده که الان ما توی کانال خوشبختانه به طور کامل ریکپ هر 4 سری رو داریم. همین الان روی صفحه قسمت 4 که اسپینافی از داستان سزار هست داره بهت ساجست میشه که پیشنهاد کنم حتما ببینیش. و اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.